سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوام در مورد یه سری مباحث تکمیلی روتینگ صحبت کنیم. مباحثی مثل دیستنس، ببینیم دیستنس چه کمکی به ما میتونه بکنه، مخصوصا توی زمانی که ما احتیاج به فیلوور داریم تو شبکمون. در ادامه بحث فیلوور میبینیم که چجوری میتونیم از قابلیت چک گتوی توی میکروتیک استفاده کنیم که بتونیم این فیلوور رو داشته باشیم. و همچنین در نهایت میایم در مورد مهمترین رول روتینگ صحبت میکنیم. خیلی ممنون میشم اگه ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. یکی از پارامترهایی که ما برای هر روت توی روتینگ تیبل میتونیم داشته باشیم پارامتر دیستنس هستش. پارامتر دیستنس اینطوری هستش که هر مقدار پایین تر باشه اولویت اون روت بیشتر میشه. چه موقع این پارامتر دیستنس به درد ما میخوره؟ موقعی که ما چند تا روت داشته باشیم به یک مقصد یکسان. به عنوان مثال تو این شکل اگه نگاه کنیم ما به دستینیشن ادرس 000/0 یه روت داریم توی شکل سمت چپ پایین که گتویش هست 192.168.1.1 که اگه توی توپولوژی نگاه کنیم میشه آی پی که روی روتر R1 ست شده. دیستنس رو برای این روت اومدیم 10 در نظر گرفتیم. یه روت دیگه نوشتیم دستینیشن دقیقا همونه 000/0 یا همون دیفالت روت. گتوی این بار هست 192.168.1.2 یعنی آی پی ادرسی که روی روتر R2 قرار گرفته. برای این روت دوم دیستنس رو 20 در نظر گرفتیم. حالا اگر ما این دوتا روت رو اوکیشون کنیم دوتا سطر داریم توی روتینگ تیبل میکروتیک به این صورت. اون روتی که دیستنسش 10 است یعنی دیستنس کوچیکتری داره اون اکتیو میشه. اگه نگاه کنین رنگ اون روت مشکیه و فلکاش از AS اکتیو استاتیک. اما روت دوم که دیستنس بالاتری داره دیستنسش هست 20 اون به رنگ آبی در اومده و فلگ A به معنای اکتیو رو نداره. اما اگر به هر دلیلی روت اولیه ما حذف بشه و یا اینکه دیزیبل بشه روت دوم که دیستنس بالاتری داره به صورت خودکار به حالت اکتیو در میاد. تو این حالت رنگش هم عوض میشه و از رنگ آبی به رنگ مشکی در میاد. اگر توی شبکه ما لینکی که ما رو به R1 وصل میکنه که R1 مسیر اصلی ما بود قطع بشه و یا اینکه خود روتر R1 دچار مشکل بشه به عنوان مثال کرش کنه و یا خاموش بشه و یا یه مشکل سخت افزاری پیدا کنه میخوایم ببینیم تو این حالت به صورت اتومات روت دوم ما که از طریق روتر R2 میگذره و ما رو به اینترنت وصل میکنه اون فعال میشه و روتر R1 غیر فعال میشه. اگر ما روت ها رو به همین صورت که تو این شکل دیدیم بنویسیم این اتفاق نمیفته و عملا با اینکه ما به دو تا ISP وصل هستیم و دو تا مسیر داریم و ریداندنسی تو شبکه‌مون ایجاد کردیم ارتباط شبکه ما با اینترنت بهتر بگیم ارتباط PCA تو اینجا با اینترنت عملا قطع میشه. حالا ببینیم چه راه حلی داریم برای این داستان. راه حلی که وجود داره توی میکروتیک چک گتوی هستش. چک گتوی به این صورت کار میکنه که هر 10 ثانیه میاد یه پکت ICMP اکو ریکوست یا همون پینگ و یا آرپ ریکوست میفرسته به سمت گتوی. اگر برای 2 مرتبه گتوی به این پیام پاسخ نده روتر فرض میکنه که اون گتوی دیگه ریچیبل نیستش و روت هایی که به اون گتوی اشاره میکنه رو روتر به صورت خودکار غیر فعالشون میکنه. یعنی اگر ما بیایم روی اون دوتا روت هامون فیلد چک گتوی رو روی پینگ یا آرپ بذاریم معمولا پینگ بیشتر استفاده میشه. تو این حالت اگر همون اتفاقی که توی شکل قبل گفتیم لینکی که ما رو به R1 وصل میکنه یا خود روتر R1 دچار مشکل بشه دیگه روتر نمیتونه R3 نمیتونه 192.168.1.1 که R1 باشه رو پینگش کنه. به همین خاطر میاد اون روت رو غیر فعالش میکنه. اگه نگاه کنین رنگش آبی شده این روت فلگ A برداشته شده تو اون قسمت هم نوشته آنریچیبل و به صورت خودکار روت دومی که به اون مقصد داریم با دیستنس 20 یعنی روتی که به سمت 192.168.1.2 داریم اکتیو شده و استاتیک هم که هستش. یعنی اگه ما تو این شکل در نظر بگیریم اگر روتر R1 از کار افتاده باشه و یا لینکی که R1 رو به شبکه وصل میکنه از کار افتاده باشه
پکت میاد به R3 روتینگ تیبلش رو نگاه میکنه و چون روتی که به سمت R1 میره غیر فعال شده و روتی که اون رو پکت رو به سمت R2 میبره فعال هستش، از طریق روتر R2 PCA به اینترنت دسترسی داره. یه نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که اگر ما چند تا روت داشته باشیم، به عنوان مثال ما 20 تا روت داشته باشیم که همه اینها گتویشون 192 168 11 باشه، یکی از اون روت هایی که گتوی 192 168 11 هست و براش چک گتوی رو ست کرده باشیم و اون آن ریچیبل بشه، شما لازم نیستش که برین روی اون 19 تای دیگه هم این کار رو انجام بدین. اون 19 تا روت دیگه هم به محض اینکه 192 168 11 آن ریچیبل بشه غیر فعال میشن. این باعث میشه شما به عنوان ادمین شبکه کارتون ساده تر باشه. یه قانون خیلی مهمی ما توی روتینگ داریم. اون قانون هم این هستش که اگر ما برای یک مقصدی چندین روت داشته باشیم، اون روتی برنده میشه و اون روتی انتخاب میشه برای رسیدن به اون مقصد که خاص‌تر و دقیق‌تر باشه. بیایم با یه مثال ببینیم منظور این قانون چیه. ما اگر یک روتی داشته باشیم که دستینیشن اون 192 168 90 0/24 باشه و گتویش براش IP 1 2 3 4 ست شده باشه و یه روت دیگه ای داشته باشیم که 192 168 90 128/25 باشه و گتوی اون 5 6 7 8 باشه. حالا ما بیایم یه پکتی روی روترمون دریافت کنیم که مقصد اون پکت هست 192 168 90 135. گتویی که استفاده میشه برای این پکت 5 6 7 8 هستش. حالا ببینیم چرا. ما اگر بیایم اون دوتا رنج آی پی که براشون روت داشتیم و باز کنیم اینطوری میشه 192 168 90 0/24 میشه 192 168 90 0 تا 192 168 90 255. 192 168 90 128/25 میشه 192 168 90 128 تا 192 168 90 255. مقصد ما 90 135 بود که داخل هر دوی این رنج ها قرار داره، هم رنج اولی و هم رنج دومی. اما از بین این دوتا رنج کدوم رنج محدودتر و خاص‌تره؟ رنج اول 256 تا آدرس آی پی عملا، رنج دوم 128 است. پس رنج دوم یه رنج محدودتر و خاص‌تره. برای همین اون روتی که برای این رنج نوشته شده و گتوی که برای این محدوده برای این سابنت در نظر گرفته شده اون برای ما استفاده میشه. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.